سلام بینندگان عزیز، ساعت به وقت پراگ 10 است. من میرزا نبی خالقزاد از قرارگاه مرکزی رادیو آزادی در پراگ برای شما سرخط موضوعهای برنامه اخبار آزادی را معرفی میکنم. برنامه ساعت رسا 4 به وقت دوشنبه در کانال آزادی ویدیو مستقیم نشر می شود و ثبتش را می توانید ببینید. مقامات تاجیک از درگذشت یک کارمند بیمارخانه ولایتی باختر خبر دادند. وزارت تندرستی تاجیکستان روز 13 اپریل رسما خبر داد که آیشما علیموی 58 ساله در این بیمارخانه که آنجا شهروندان از خارج کشور به تاجیکستان آمده در کرانتین بودند فعالیت میکرد. به اطلاع وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان، آیشما علیموی شب گذشته بر اثر با تشخیص سیل ارتشاحی قسم مبینی هر دو ششا، گیپرتروفی معده‌چه چپ دل، اتروسکلروز شاهرگ ففتید. هنوز معلوم نیست که این زن در این بیمارخانه در کدام مقام فعالیت میکرد. در همین حال حاجی محمد تاشب ساکن 60 ساله ناحیه جبار رسول به ولایت سوخت که از آخر ماه مارس در کرانتین بود و با اطلاع پزشکان روز 10 اپریل زیر دستگاه نفسکشی صنعی قرار گرفت درگذشت. پیوندانش روز 11 اپریل به رادیو آزادی گفتند جسد تاشب را صبح شنبه دفن کردند. مقامات وزارت تندرستی تاجیکستان با نشر اطلاعیه رسمی درگذشت حاجی محمد تاشب را در بیمارستان تصدیق کردند. مقامات گفتند او در کرانتین در بیمارستان منطقه ازبک قشلاق بود و بر اثر بیماری ایشیمیایی دل، فشار بلندی درجه 2، خطر 4 ففتید. وزارت بار دیگر تاکید کرد که در کشور هیچ موردی سرایت ساکنان به کرونا ویروس تصدیق نشده است و مردم نباید نگران باشند. خبر دیگر، انتظار می رود که نصف روزی امروز در دادگاه ناحیه شامنصور دوشنبه مرافعه نخستین دادگاهی دلیر شریفوف روزنامه‌نگار بازداشت شده تاجیک برگزار شود. دلیر شریفوف از ماه ینور به این طرف در بازداشتگاه است. معلوم نیست مرافع او پس درهای پوشیده می‌گذرد و یا آزاد با اشتراک نزدیکان و خبرنگاران. دلیر شریفوف رسما به برانگیختن کینه با عداوت ملی و مذهبی متهم است. قانون جنایی تاجیکستان برای این اتهام تا 5 سال زندان را پیش بینی کرده است. نزدیکان و سازمان‌های حامی حقوق خبرنگاران این اتهام را بی اساس می‌دانند و آزادی هرچه زودی او را طلب دارند. با شدت گرفتن کرانتین در روسیه و جاری شدن رژیم اجازتنامه یا خود پروپوست، وضع یک عده مهاجران تاجیک بدتر شد. در نوارهایی که دسترسی رادیو آزادی شدن، مهاجران میگویند آخر هفته گذشته آنها را از ساختمان‌ها بیرون کردند. این ساختمان‌ها هم جای کار و هم جای زندگی آنها بود. طبق دستور شهرداری مسکو، ساختمان تنها برای بنیاد شفاخانه‌های مبارزه با کرونا ویروس دوام خواهد کرد. دیگر مؤسسه‌های ساختمانی باید تا فرمان بعدی کار را متوقف کنند. همین طریق مهاجران هم از کار محروم شدند و هم از جای زیست. همکاران ما این موضوع را تحلیل دارند و روزانه ما با هم تماشا خواهیم کرد. در دوشنبه یک ذبحخانه زمانوی را تأسیس دادند. در این مرکز به خاطر جلوگیری از بیماری‌های سرایتی چهارپا به انسان، حرارت بدن چهارپای ذبح شونده را با تپلاویزر می‌سنجند. مؤسسان مرکز ذبح چهارپا و مغازه‌های گوشت برای تنظیم قیمت گوشت در پیشروی ماه شریف رمضان حدود 100 چهارپای کلان شاخدار خریدند که فعلا نگاهبینی می‌شود. ساکنان هم می‌توانند تا یک مدت معین چهارپای ذبح می‌کرده خود را در این مرکز نگاهبینی کنند. جزئیات بیشتر از این را در برنامه خبری منتظر باشید. نیروهای حربی افغانستان ستاد طالبان را در منطقه هممرز با تاجیکستان از بین برد. دفتر مطبوعات مقامات نظامی دولتی افغانستان خبر داد که روز شنبه گذشته بر اثر ضربه‌های هوایی وزارت دفاع این کشور 27 جنگی طالبان محو کرده شد. با آگاه شدن از آمادگی طالبان برای حمله به موضع‌های دولتی در منطقه وردوج و نوسای که هممرز با تاجیکستان میباشد، به طالبان ضربه وارد کرده شده است. هنوز مقامات رسمی تاجیکستان در رابطه با این حادثه اظهار نظر نکردند. با انجام این عملیات 11 جنگی طالب در نوسای و 16 نفر دیگر در وردوچ بدخشان کشته شده است. همچنین ستاد حربی والی طالبان در بدخشان قاری فسودین پره نابود کرده شده است. صبح بر وقت امروز 13 اپریل در کیلومتر 60 شاهراه دوشنبه فرزاب در موضع ضدی برف شدید بارید و به دنبال آن ترمه سرازیر شد که هم راه ماشینگر و هم پیش دریای ورزاب را بسته است و این باعث شد که حرکت در شاهراه دوشنبه خوجند برای چند مدت مسدود کرده شد. تبر دفتر مطبوعات کمیته حالتهای فوق‌العاده خبر می‌دهد کارمندان شرکت ایرس و نجات بخش‌های کمیته حالتهای فوق‌العاده با تلاش یکجایه راه را از توده برف تازه کردند.
حالا راه باز کرده شده است و کمیته حالتهای فوق‌العاده خبر میدهد که همچنان تا آخر هفته بارش ادامه نموده، لغزش ترمه، ریزش سنگ و بالا رفتن سطح آبی رودخانه‌ها از احتمال دور نبوده. به راننده‌ها هشدار می‌دهد که احتیاطکار باشند. و یک خبر دیگر در کولاب کارخانه دوزندگی به آماده نمودن نقاب‌های طبی پرداخته است. استحصال داخلی نرخ نقاب‌ها را در این منطقه ارزان‌تر کرد. در این کارگاه در یک شبانه روز تا 2500 نقاب طبی استحصال می‌کنند، ولی به قبل رهبریت کارگاه اگر دولت آنها را دستگیری نکند احتمال دارد که از نقاب دوزی بر ضرر آنها انجام یابد. یکی از موضوعات دیگری ما امروز همین موضوع خواهد بود. بینندگان ارجمند، این بود فشرده موضوعهای برنامه امروز. تا کمتر از 3 ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب و صفحه رادیو آزادی در فیسبوک و ادنا کلاسیک همراهی کنید. خداوند نگهبان شما.